بعد از 12 هفته شما 3 کیلو چربی اضافه کردید به بدنتون. چرا باید 3 کیلو چربی اضافه بکنید به بدنتون برای عضله سازی؟ خب امروز میخوایم توی این ویدیو راجع به دوره‌های حجمی توی بدن سازی و یا کات کردن صحبت بکنیم. قبل اینکه وارد این موضوع بشیم بهتون بگم که من نه دکتر هستم نه دکترا دارم، ولی همه اون چیزایی که باید بدونید رو میدونم. خیلی‌ها به من میگن که من دارم اینقدر کالری مصرف میکنم، من دارم اونقدر مصرف میکنم، دارم 500 کالری 300 کالری بیشتر از کالری مصرفی معین روزانه مصرف میکنم. برای عضله سازی باید کالری بیشتری در طول روز وارد بدنت بکنی تا عضله سازی انجام بشه. اصلا اینطور نیست. اصلا هیچ اهمیتی نداره که شما توی کالری سورپلاس باشی یا توی کالری دفیسیت باشی برای عضله سازی. هیچ کدومتون نمیتونید به طور دقیق و 100% کالری مصرفی روزانه‌تون برای ثابت موندن وزنتون رو حساب بکنید. این برنامه‌های کامپیوتری و برنامه‌هایی که وجود داره برای محاسبه این چیزا هم هیچ کدوم دقیق نیستن و به طور 100% نیستش. ممکنه 80% 90% درست باشه، 70% معمولا طبق تحقیقاتی که انجام شده این برنامه‌ها تا 70 یا 80% دقیق هستن. حتی برای اندازه‌گیری، برای حساب کردن کالری که در طول روز شما دارید غذا میخورید هم نمیتونید شما دقیق حسابش بکنید به طور 100%. مثلا شما دارید امروز گوشت میخورید، ممکنه این گوشتی که شما دارید امروز میخورید چربی کمتر یا بیشتری نسبت به گوشتی که هفته قبل خوردید داشته باشه و این توی حساب کردن کالری بالا پایین ایجاد میکنه. یعنی ممکنه کالری بیشتری داشته باشه، ممکنه کالری کمتری داشته باشه نسبت به اون گوشتی که هفته پیش خوردید. هیچ چیزی رو نمیشه 100% حساب کرد. حالا ما بیایم فرض بکنیم که شما 300 کالری دارید اضافه میکنید به کالری معین روزانه‌تون برای ثابت موندن وزنتون. 300 کالری بهش اضافه میکنید که وزنتون بیاد بالا. مثلا بر فرض عضله سازی کنید. این 300 کالری که اضافه میکنید در طول روز، هر روز بیشتر مصرف میکنید به اندازه 300 کالری، این در نهایت بعد از 10-12 روز، حدوداً بعد از 2 هفته، نیم کیلو چربی به بدنتون اضافه میشه. هر 2 هفته تقریبا. حالا اگه ما اینو حساب بکنیم، اینو 3 ماه همینجوری ادامه بدیم، بعد از 3 ماه که تقریبا میشه 12 هفته، هر 2 هفته ما گفتیم نیم کیلو داره اضافه میشه چربی به بدنتون. بعد از 12 هفته شما 3 کیلو چربی اضافه کردید به بدنتون. چرا باید 3 کیلو چربی اضافه بکنید به بدنتون برای عضله سازی؟ خیلی خری. من واقعا نمیتونم درک کنم. هیچ نیازی نیستش که شما 3 کیلو چربی به بدنتون اضافه بکنید که عضله سازی بکنید. برای عضله سازی نیاز به چربی وجود نداره. نیازی است که شما چربی اضافه کنید که عضله بسازید. شما میتونید توی رژیم باشید، توی کالری دفیسیت باشید، کالری کمتری مصرف بکنید و عضله سازی هم بکنید. این همه بدنساز حرفه‌ای توی دنیا وجود داره که سالیانه بارها و بارها مسابقات شرکت میکنن و برای رفتن روی استیج درصد چربی بدنتون باید حدودا مثلا 4% 5% باشه. یعنی واقعا شما این بدنسازا رو میبینید که میرن روی استیج و پشماتون فر میخوره. اینا 4% 5% چربی بدنشون. اینا هر سال دارن این مسابقات رو دارن تکرار میکنن چندین بار در طول 1 سال و رژیمای خیلی سخت و وحشتناکی میگیرن اینا و ممکنه بعضیاتون ندونید، ممکنه بعضیاتون بدونید که واقعا چقدر سخته برای رسیدن به اون لول که بری روی استیج. اگه حرف شما درست باشه باید کوچیکتر و کوچیکتر بشن هر سال.
در صورتی که برعکسشه، دارن هر مسابقه که پیش میرن بزرگتر و بزرگتر میشن. حالا ممکنه شما یه عده‌ایتون بیاد تو بحث مثلا استفاده از هورمونا رو وسط بکشه که اون واسه خودش یه بحث مفصل دیگه است، ولی من به طور خلاصه اگه بخوام بگم، هورمون ها به تنهایی از شما یک غول نمیسازن، به تنهایی مؤثر نیستن. 10 فاکتور دیگه هم وجود داره، مثلا تمرینات مناسب، رژیم مناسب، نمیدونم ژنتیک، اینا همه تاثیرگذاره. حتی اگه شما هورمون هم مصرف بکنید، استفاده بکنید. من خیلی ها رو میشناسم که هورمون استفاده کردن و مثل یه تیکه انه بدنشون. اگه درصد چربی بدنتون 7% 8% باشه، 7% 8%، یعنی شما فقط یه کوچولو باید بیشتر تلاش بکنید که برید روی استیج، برید مسابقات، که مطمئنم هیچ کدوم از شماهایی که دارید این ویدیو رو میبینید تو اون شرایط قرار ندارید. اگه درصد چربیتون 7% 8% باشه، آره اگه بخواید رژیم بگیرید، رژیم سخت داشته باشید، میتونید عضله بسوزونید. ولی شمایی که درصد چربی بدنتون 15%، 20%، 30%، شما عضله نمیسوزونی اگه بخوای رژیم بگیری، مگه اینکه بخوای بیمخبازی در بیاری، مثلا یه سری از وعده هاتون رو نخورین به موقع، یا چه میدونم پروتئین کافی به بدنتون نرسونید، 4 یا 5 وعده پروتئینی در طول روز نداشته باشید. در اون صورت ممکنه عضله بسوزونید. منی که توی رژیم هستم، در طول سال یکم دارم به خودم سختی میدم و موقعی که برفرض اگه بخوام مسابقات برم شرکت بکنم، یا حالا مسابقات به کنار، مثلا بخوام تابستون لب دریا یه بدن خوب و سکسی داشته باشم، یه کوچولو بیشتر سختی میکشم، توی مدت کوتاه به نتیجه‌ای که میخوام میرسم. ولی شمایی که داری دوره حجمی میری، در طول سال هیچ سختی به خودت نمیدی، و موقعی که تابستون میشه یا میخواید برید مسابقات شرکت کنید، اون موقع است که یهو به خودتون میگی که الان وقتشه که من کات بکنم، تفکیک عضله بکنم، پس باید رژیم بگیرم، هوازی کار کنم، تمرینات هوازی کار کنم تا درصد چربی بدنم بیاد پایین. اون موقع است که باید خودتون رو جر بدید، باید خودتون رو پاره بکنید، به مدت 3 ماه 4 ماه رژیم خیلی سخت و وحشتناکی بگیرید تا بتونید به نتیجه‌ای که دلتون میخواد برسید. حالا فرض بکنیم شما مثلا یک فردی هستید، 70 کیلو وزن دارید، درصد چربی بدنتون هم مثلا 15%. میشینید فکر میکنید، میگه که آقا من میخوام گنده تر بشم، عضله بیشتری داشته باشم. میرید میشینید میخورید، وزنتون میاد بالا، میشید 75 یا مثلا 80 کیلو، درصد چربیتون هم از 15% میرسه به 20%. بعد یه مدت تابستون از راه میرسه، مسابقات از راه میرسه، میگید که الان وقتشه که تفکیک عضله کنم، کات بکنم، سیکس پکمو بندازم بیرون، جذاب بشم لب دریا. حالا وقت اون میرسه که رژیمای سخت بگیرید، تمرینات هوازی وحشتناک انجام بدید، کلی فشار روحی و جسمی به خودتون وارد کنید تا به اون نتیجه دلخواهتون برسید. و حالا بعد از این پروسه ممکنه عضله هم از دست بدید. حالا فرض بکنیم منی که توی رژیم هستم در طول سال، توی 6 ماه مثلا من قراره 1 کیلو عضله بسازم، 1 کیلو عضله به دست بیارم. و شمایی که داری دوره حجمی میری، فرض بکنیم که داری 2 کیلو عضله میسازی به جای 1 کیلو، بیشتر از من داری عضله میسازی، درست؟ اما زمانی که شما رژیم میگیری، رژیم سخت میگیری، کلی فشار به خودت وارد میکنی، 1 کیلو از اون عضلاتی که به دست، از اون 2 کیلویی که به دست آوردی، 1 کیلوشو از دست میدی توی این پروسه رژیم سخت و هوازی و فلان و اینا.
جفتمون در نهایت یه نتیجه رو به دست آوردیم، ولی من سختی کمتری کشیدم و شما سختی وحشتناکی کشیدی، به خودت فشار خیلی بیشتری وارد کردی. بعد از رژیم میرید جلوی آینه به خودتون نگاه میکنید، میگید که این چی شد، این عضلاتی که داشتم چی شد، همه رو از دست دادم. که در صورتی که این عضله نبوده، از اولش چربی بوده که شما داشتید به دست می آوردید، درصد زیادیش چربی بوده. وقتی که میرید توی دوره‌های حجمی فکر میکنید هر مقدار وزنی که داره بالا میره، هر مقدار وزنی که دارید میگیرید، اینا همش عضله است، در صورتی که بیشترش چربی و آب و گلیکوژنه. نمیدونم تلفظ درستش نمیدونم به فارسی، ولی اینه بیشترش. عضله نبوده، اون چیزی بوده که شما تصور کردی پیش خودت و به اون نتیجه رسیدی توی ذهنت. هیچ منفعتی توی دوره‌های حجمی، رفتن توی دوره حجمی و کات کردن بعدش وجود نداره. هیچ منفعتی توی این وجود نداره. اینا همش شایعی که توی این زمینه بدنسازی اینا به وجود آوردن و همینطوری چرخیده تا امروز، هنوزم هستش. این چیزها رو شرکت هایی که مکمل میسازن و مکمل میفروشن به خورد ملت میدن، میگن که آقا بیاید اینو بخرید، اونو بخرید، کربو بخرید، گینر بگیرید، بخورید. بعد که وزنتون میره بالا، چاق میشید، میان بهتون میگن که بیاید اینو بگیرید، اینو بخرید، چربی سوز داریم، این مکمل کمک میکنه به چربی سوزی. دوباره میرید اونا رو میخرید. این وسط اونا هن که دارن سود میبرن از این موضوع. آقا یه حالت رو انتخاب کن، همون رو ادامه بده. یعنی چی چاق میشی لاغر میشی، چاق میشی لاغر میشی، لاغر میکنی، بعد میخوای دوباره چاق کنی، چربی رو میبری بالا، چربی رو میاری پایین، بالا پایین، چپ راست. یه چی رو انتخاب کن، همون رو بچسب بهش. اگه میخوای گنده به نظر برسی، 10% چربی بدنت، یکم بیشتر بخور، بشه 15%. همون رو ادامه بده، همون رو نگه دار. اگه میخوای مثلا یه مقدار کات کنی، تفکیک عضله داشته باشی، سیکس پک مثلا برفرض داشته باشی، درصد چربی بدنت 20%، یکم کمتر بخور، 5% بیا پایین، 8% بیا پایین، همونجا نگه دار، همونو ادامه بده. این بالا پایین کردن مثل یویو، این هیچ منفعتی توش نیست. اینجوری نیستش که فقط زمانی که غذای بیشتری بخورید میتونید رشد کنید و اگه کمتر بخورید رشد نمی کنید. همچین چیزی نیستش. این مدل فکر کردن رو هم بذارید کنار که مثلا من میخوام توی 1 ماه 2 کیلو عضله اضافه کنم به بدنم. همچین چیزی امکان نداره، مگه اینکه هورمونی چیزی مصرف بکنید یا ژنتیک خیلی خیلی خری داشته باشید که بخواید مثلا 2 کیلو عضله اضافه کنید. مرسی که تا اینجا با من بودید. اگه تازه با کانال آشنا شدید و هنوز سابسکرایب نکردید، حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو فشار بدید برای اینکه نوتیفیکیشن رو بگیرید، به دستتون بیاد. هر ویدئویی که من میذارم بهتون اعلام میکنه یوتیوب که ویدئوی جدید گذاشتم. آدرس ایمیل و اینستاگرامم رو این بالا میتونید ببینید. ویدئوهای قبلی رو هم حتما ببینید، این بالا برات این گوشه براتون میذارم، میتونید روشون کلیک کنید و ببینیدشون. تا ویدئوهای بعدی.